بریم این پیتزا سیرو استیک جذاب و با یه خمیر خیلی خوب با هم درست کنیم. 300 گرم آرد، حدود 5-6 گرم نمک، 5-6 گرم مخمر فوری و یه کوچولو شکر. با هم مخلوط میکنیم مواد خشک و بعد حدوداً 210-20 گرم آب بهش اضافه کنید. با هم توی ظرف مخلوطش کنید. بعد بذاریدش رو سطح کارتون. آها روغن یادم رفت. یه کوچولو روغنم بزنید. 5 گرم تقریبا. بعد بذارید رو سطح کارتون و با دست جوری که من ورز میدم شما هم ورزش بدین. 5 تا 10 دقیقه خمیرتون رو ورز بدین. وقتی که سطحش صاف و سوف شد چونه گیری کنید. کف ظرف رو چرب کنید و بذاریدش داخل ظرف و با سلفان محکم درش رو ببندید. بذارید 45 دقیقه استراحت کنه. برای سوسش گوجه، سیر، آویشن، نمک و فلفل و یه مقداری هم سس گوجه بذارید روی گاز قشنگ بپزه. یه مقدار آب هم بریزید بذارید قشنگ کم بپزه غلیظ شه. بعد میتونید پورش کنید. من این گوجه رو قبلا پخته بودم و پورش کرده بودم و توی یخچال داشتم. یه مقدار سیر و همین چیزایی که گفتم رو اضافه کردم. با کمی آب گذاشتم یه 5 دقیقه رو گاز بمونه. من از فیله گوساله استفاده کردم. ورقه های نازک ببرید. بعد با روغن زیتون و نمک و فلفل و پودر سیر یا پوره سیر تمدارش کنید. بذارید یخچال. مرسی. خوش میخواه؟ آره مکم. آره؟ تموم مکم. گوشت هم میره تو یخچال استراحت کنه و ما خمیر رو آماده میکنیم. کف قالبتون رو آرد بپاشید. من اینو گرد درست نکردم. به اندازه کل قالبم که داشتم به صورت مستطیل پهنش کردم. میتونید از وردن استفاده کنید. میتونید هم مثل من با دست بازش کنید. بعد از اینکه به قطری که دوست داشتید رسید میتونید سس رو روش بمالید. خیلی سس زیاد نزنید که طعمش قالب نشه. لایه اولو پنیر پیتزا میزنیم. بعد روش موادی که دوست داریم حالا سوسیس کالباس یا مثل من از گوشت استفاده کنید. استیک ها چون یه مقدار جمع میشن اگه دوست دارید پرملات باشه با فاصله های کم بذارید. اگر هم نخلوتر دوست دارید میتونید با فاصله های زیاد بذارید. یه مقداری هم من فلفل دلمه رنگی ریختم که عطروبوش رو دوست دارم. بعد روش پنیر پیتزا و پنیر موزارلا رو هر دوش رو ریختم. پنیر موزارلا خیلی طعم خوبی میده. فرم با بالاترین دمایی که داره حرارت از پایین بذارید گرم شه و پیتزا رو بذارید توش به مدت نیم ساعت 40 دقیقه. پنیر شد. دلیلی من نیست ولی دیگه اینجوری خواستم. ولی طعمش واقعا فوق العاده شد. حتما امتحانش کنید. سابسکرایب هم یادتون نره.